همکاسان عزیز، همسفران محترم، البته برای ما افتخار است که در مکان بیش‌عنصر در زمین شاعرخیز و مردخیز ایران چند روز است دوام داریم، اما آخر بزرگ در قبل بسیار بهتر است و در همین روزها باز تجربه شد که یکی از همسفرهای ما برادر ارجمند ما رجب علی 35 ساله شده ایستادند و گفتنی هستند که هر سوف تو را خدا رساند، هم دولت بی‌بها رساند، بر روز تولدت برادر 100 بار دیگر خدا رساند. و همه یک بیت بزرگی حافظ رو می‌داند که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دلی ما را و خال هندیاش بخشد سمرقند و بخارا را و هنگامی که من دانشجوی کورس دوم فاکولته تاریخ دانشگاه دولتی تاجیکستان بودم با نام هدیه یک شعر جوابیه گفته بودم: اگر این دختر زیبا به دست آرد دلی ما را چنان میگشتمش در عشق که یوسفش زلیخا را اگر او هدیه خواهد برای خال هندویش و خال هندویش بخشم سراسر تاجیکستان را و خال دختری تاجیک تمامی دهر می ارزد، نه چون حافظ که می بخشد سمرقند و بخارا را. جمال حسن تاجیک دختری من را تماشا کن، کند صد هم بهای او کوه چطور سینا را. کنار دختری تاجیک بود فردوس برای من، سازم به کنار او گلگشت مصلا را. و خال دختری تاجیک هزاران شهر بخشیدن ولی میرزا یوسف بخشد و این شیرین دل و جان را. شعرهایم ناتمامند، مصرعهایم نیمه نیمه، زیر بار چرخ گردون استخوانم خیمه خیمه. ای خدایا از چه رو این عمر من اندر خطر، یا رسید آیا زمانی کل یومین است خطر. تا هنوزم بچگیم در تپای کوه کشته، تا هنوزم شعرهای عاشقیم نانوشته، تا هنوزم دختری همسایه بر من می‌کشد، تا هنوز با خوردنم با او بود امر محال، تا هنوز من می‌شمارم فلکه‌های بوی او، تا هنوز می‌ترسم از با او شوم من روبرو. در ره عشق تو جانم یوسفت دارد وفا، ای زلیخای زمان چند کنی بر من وفا. اینقدر بر کاکلان تابدارت دلکش است، سرمه مالیدن به چشمان خمارت دلکش است. جلوه‌ها می‌سازی هرگه بعد تسکین دلم، در کنارم کاکلان همچون مارت دلکش است. حسن تو پای مانی در جهان عشق شود چند روز غبار، از تباه افشاندن چند روز غبارت دلکش است. گل به گل پیوسته است، خار به خار دارد بیزار، بوسه از لب‌های گردون شیره‌دارت دلکش است. هر کسی در راه عشق میرد برای خود، ولی مردن میرزا یوسف اندر کنارت دلکش است. گل گیلاس پدر ریخت به بالای سرم، با هوس بر گل گیلاس پدر می‌نگرم. یک زمان چون گل گیلاس شکوفان بودم، آن زمان در زبری تخت سلیمان بودم. کنون از آن گل گیلاس نمانده است نشان، جای گل بر سر گیلاس برگ خزان. گر وزد باد نه گل بلکه خزان می‌ریزد، گویا از تن زارم همه جان می‌ریزد. عمر من چون گل گیلاس به سر آمده است، نوجوان رفته و پیرانه به در آمده است. نیست از موی سیاه هم به سرم هیچ اثر، جای آن موی سیاه برگ سفید است. دانم که جهان نام مرا کم جوید، نقش قدمم ز روی رفا شوید، اما ز قلم قلمچه خواهم ساخت تا در سر قبر من درخت نماید. رودکی ساجده رودکی. به افتخارش استاد زبان ادبیات فارسی
دوستان عزیز، امروز ما دوست عزیزم رجب علی را تبریک کردیم. بار دیگر تبریک میگویم. برای شما همین خوشی های دنیا را آرزو میکنم. جان پسر، نخلی جوانی، باش زیبی بوستان، میوه های شکرین ده، از تو امیدم کلام. رس به قدر نورسی تا بر کمالات رسی، زان که دور نورسی توست دور امتحان. یک جوان شب که بین خلق بالا کرده سر، با سرافرازی پدر جوید که دارم من پسر.